خب ویدیوی امروزمون در مورد وارنیش هاست. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم در مورد وارنیش ها با هم صحبت بکنیم. یکی از سوالات پرتکرار شما داخل کامنت ها و دایرکت من. برای همین تصمیم گرفتم که تجربیات شخصی خودم رو در مورد وارنیش ها امروز باهاتون به اشتراک بذارم و تمام مراحل رو بهتون توضیح بدم که اصلا وارنیش ها چی هستن، کجا استفاده میشن، چرا استفاده میشن، انواعشون چیه و تمام سوالاتی که از من پرسیدین رو جواب بدم. روی یه کار هم اجرا میکنم که شما ببینین که نحوه اجراش به چه صورته که دیگه اگه خواستین توی خونه انجام بدین به راحتی بتونین. پس با من همراه باشید. حالا وارنیش ها اصلا چی هستن؟ وارنیش ها لایه های شفافی هستن که روی نقاشی ما قرار می گیرن و وظیفه‌شون محافظت از نقاشی ماست در برابر گرد و خاک، رطوبت، اشعه یووی، عوامل محیطی و هر آنچه که شما فکرشو بکنین محافظت میکنن نقاشی ما رو و باعث میشن که این عوامل به تار و پود بوم ما و رنگ ما و در واقع نقاشی ما نفوذ پیدا نکنه. واسه همینه که خیلی استفاده از وارنیش ها مهم هستش توی نقاشی، چون این همه زحمت میکشین، وقت میذارین، نقاشی به این قشنگی میکشین. وقتی وارنیش رو استفاده نکنین به مرور زمان کارتون چرک میشه، خراب میشه، ترک میخوره و اصلا اون جلوه اولیه نقاشیتون رو دیگه نخواهین داشت. برای همینه که توصیه میشه حتما بعد از نقاشیتون از وارنیش ها استفاده بکنین، مگه اینکه حالا یه نقاشی باشه که خیلی مثلا از ارزش بالایی برای خودتون برخوردار نباشه و نخواین از وارنیش ها استفاده بکنین. یکی دیگه از خوبی هایی که استفاده از وارنیش داره اینه که سطح نقاشی ما رو یک دست میکنه. این یعنی چی؟ یعنی که خیلی وقتا دیدین مثلا نقاشیتون رو نگاه میکنین وقتی که خشک میشه یه جاهای رنگاتون ماته، یه جای براقه و یه دو دستگی توی نقاشیتون به وجود اومده. وارنیش میاد این سطح کار شما رو در واقع یک دست میکنه، مرتب و منظمش میکنه و رنگ‌های شما رو دوباره میکشه بیرون و جوندار میکنه و یه کنتراست خیلی خوبی به کل کار شما میده. برای همینه که در واقع یه مرحله پایانی خیلی خوبی میتونه باشه برای نقاشی شما و توصیه میشه که حتما از وارنیش ها در پایان کارتون استفاده بکنید. حالا میخوایم راجع به انواع وارنیش صحبت بکنیم. حالا این انواعی که میگم ابعاد مختلف داره، از لحاظ ظاهری، ماندگاری، ترکیبی، همه اینا رو بهتون توضیح میدم. در درجه اول وارنیش ها به دو دسته تقسیم میشن، یا مایع ان یا اسپری ان. خب مایع که به این صورت اگر که حالا مشخص باشه، اسپری هم که از اسمش مشخصه دیگه، اسپری نمیتونم نشون بدم وگرنه نشون میدادم. و به طور کلی وارنیش ها رو ما برای رنگ روغن و اکریلیک استفاده میکنیم و برای تکنیک های دیگه نقاشی باید از تثبیت کننده های دیگه استفاده بکنیم. اینو حتما در نظر داشته باشین. بر اساس جنس و نوع ترکیبات هم وارنیش ها به دو دسته تقسیم میشن، یا بر پایه آبن یا روغنی ان. وارنیش های بر پایه آب که برای تکنیک اکریلیکه که خب خیلی زودتر خشک میشه، در عرض 1-2 ساعت خوش میشه کارتون. وارنیش های روغنی هم مخصوص رنگ روغنه که زمان بیشتری میبره، 3-4 ساعت فکر کنم زمان میبره، چون من خودم رنگ روغن خیلی کار نکردم تو این زمینه، خیلی نمیدونم، شاید زمان بیشتری ببره برای خوش شدن. به این دو دسته تقسیم میشن از لحاظ ترکیب و جنس. از لحاظ ظاهری هم وارنیش ها به 3 دسته تقسیم میشن، یا وارنیش های براق هستن که همون گلاس وارنیش هان، یا وارنیش های مات هستن یا مت وارنیش ها، یا وارنیش های نیمه براق نیمه مات هستن که همون ستین وارنیش ها هستن. به این 3 دسته تقسیم میشن وارنیش ها. حالا اینکه شما کدوم وارنیش رو بخواین استفاده بکنین کاملا سلیقه شخصی خودتون هست که دوست دارین جلوه نقاشیتون به چه صورت باشه. در نظر داشته باشین وقتی از وارنیش های براق استفاده میکنین خب خیلی سطح کارتون براق میشه و بازتاب نور روی تابلو
روی شما ایجاد میشه. اینو در نظر داشته باشین. ولی خب خیلی ها دوست دارن و این تکنیک رو استفاده میکنن. اگر هم نه که بخواید مات باشه که از وارنیش های مات استفاده میکنین. از لحاظ ماندگاری هم وارنیش ها به دو دسته تقسیم میشن، یا دائمی هستن یا قابل پاک شدن هستن. وقتی از وارنیش های دائمی روی کارتون استفاده میکنین، یک بار روی کارتون میزنین و تمام دیگه تا آخر عمر این روی تابلو شما میمونه. ولی اگه از وارنیش های قابل پاک شدن استفاده بکنین، میتونین به مرور زمان و بعداً اگر که خواستین با حلال های ملایم اینو از روی کارتون پاک بکنین. خیلی ها توصیه میکنن که از وارنیش های قابل پاک شدن در واقع استفاده بکنین، به خاطر اینکه ممکنه به مرور زمان ممکنه که قطعاً وارنیش ها هم به مرور زمان ممکنه تغییر رنگ بدن، چرک بشن، تیره بشن، یا اصلا شما مثلا وارنیش براق زدین دیگه بعد این مدت خوشتون نمیاد میخواین ماتش بکنین، دستتون در واقع بازه برای اینکه این لایه رو بخواید پاک کنین و دوباره مجددا لایه‌ای که مورد نظرتون هست رو روی کارتون اعمال بکنین. پس در جریان باشین که این دو نوع رو داره. این دیگه بستگی به سلیقه و نیاز کار شماست که کدوم رو روی کارتون اجرا بکنی. حالا زمان مناسب استفاده وارنیش چه زمانی هستش؟ برای نقاشی اکریلیک شما وقتی نقاشیتون تموم میشه باید از 3 روز تا 2 هفته بهش زمان بدین که کامل اون مغز کارتون رو هم در واقع خشک بشه، بعد وارنیش رو روی کارتون اجرا بکنین. حالا این بستگی به تکنیکی که کار کردین داره. اگه از لایه‌های خیلی زیادی از رنگ استفاده کردین، نظر من به شخصه اینه که بذارین 2 هفته کارتون کامل خشک بشه، بعد دیگه با خیال راحت وارنیش رو روش اجرا بکنین. ولی در مورد رنگ روغن قضیه فرق میکنه و شما واقعا حداقل 3 تا 6 ماه بعد بذارین که نقاشیتون کامل خشکه. حتی خیلی‌ها میگن تا 1 سال کامل زمان بدین که اون لایه‌های عمیق نقاشیتون هم کامل خشکه، بعد از وارنیش ها روی کارتون استفاده بکنین که دیگه کارتون هیچ آسیبی به مرور زمان نبینه. حالا میخوام در مورد آماده سازی محیط و کارتون صحبت بکنم که قبل از اینکه شروع کنین به وارنیش زدن باید چه شرایطی رو برای خودتون فراهم بکنین. در درجه اول فضایی که میخواین کار بکنین باید توش کولر روشن نباشه، حیوان خونگیتون نباشه، گرد و خاک نباشه و وقتی که کارتون رو دارین انجام میدین یه فضای تقریبا راکدی باشه که مویی، پرزی، گرد و خاک روی سطح وارنیش شما در واقع نشینه و کارتون رو خراب نکنه. خب اگر هم از وارنیش های اسپری میخواین استفاده بکنین که حتما باید برین توی فضای باز این کار رو بکنین و توی فضای دربسته اصلا این کار رو نکنین. تو فضای بازم میرین حتما ماسک بزنین، چون این ذرات اسپری توی هوا معلقه دیگه و سمی هم هستن، به مرور زمان بهتون آسیب میزنن. بهتره که حتما با ماسک این کار رو انجام بدین. اینم از این. ابزاری هم که برای وارنیش زدن استفاده میکنین یا باید قلموی نرم تمیز باشه یا قلموهای ابری باشه. ترجیحاً به نظر من از یک قلموی نو استفاده بکنین، چون ممکنه که رنگ‌های خوش شده کارتون از قبل لای تار و پود موهای قلموتون مونده باشه و به کارتون آسیب بزنه به مرور زمان. بهتره که قلمو یا کامل دقت داشته باشین که تمیز شده باشه یا اینکه نو تمیز و نرم و شسته رفته باشه، با اون شروع کنیم به کار کردن. از قلموهای ابری هم میتونین استفاده بکنین که با اون خیالتون هم راحت تره دیگه، میتونین راحت روی سطح کارتون اجرا بکنین. در مورد مراحل اجرای وارنیش اگه بخوام بهتون بگم، در درجه اول زیر کارتون به نظر من حتما یک مقوا بذارین که از سطح حالا مورد نظرتون جدا بکنه بومتون رو، که اگه وارنیش ریخ، کثیف شد، هرچی شد فقط اونو بردارین و بندازین دور و به سطح کارتون آسیبی وارد نشه. بوم نقاشیتون رو حواستون خیلی باشه که روی سطح کار کاملا
تمیز شده باشه و گرد و خاک، مو، رنگ خوش شده چیزی روی نقاشیتون باقی نمونده باشه، میتونین با یه دستمال نرم کارتون رو یه گردگیری اولیه بکنین با یه قلموی نرم. پرس ها و گرد و خاک ها رو از روش در واقع پاک بکنین، بعد شروع کنین وارد مرحله وارنیش زدن بشین. توصیه دیگه ای هم که بهتون میتونم بکنم اینه که مخصوصا اگه اول راه هستین و مبتدی هستین، حتما روی یه کار دیگه اول امتحان بکنین، کاری که براتون مهم نیست. مثلا اگه الان میخواین وارنیش براق بزنین، اول روی یه سطح دیگه امتحان بکنین، ببینین اصلا دوست دارین، خوشتون میاد، بعد برین روی نقاشی اصلیتون اجرا بکنین که یه وقت خراب نشه، توی ذوقتون بخوره و با خیال راحت بتونین این پروسه رو جلو ببرید. که وارنیش رو چجوری روی سطح کارتون اجرا بکنین، به نظر من هر کسی تکنیک مخصوص به خودش رو داره. یا میتونین مستقیما وارنیش رو روی نقاشیتون بریزین و بعد با قلمو به صورت حرکت رفت و برگشت روی کارتون وارنیش رو در واقع اجرا بکنین، یا میتونین وارنیش رو توی یه ظرف جدا بریزین، قلموتون رو توی اون بزنین و بعد روی سطح بومتون بکشین. فقط توجه داشته باشین که سرعت عمل خیلی مهمه موقع وارنیش زدن. اینجوری نباید باشه که خیلی آروم و از سر صبر بخواین وارنیش بزنین، چون زود خودش رو میگیره و اگه دوباره بخواین روش یه لایه دیگه قلمتون رو حرکت بدین اصلا خراب میشه، گوله گوله میشه، حباب حباب میشه، خراب میشه، اون حالت یک دستیش رو از دست میده. پس با سرعت عمل به صورت رفت و برگشتی روی کارتون وارنیش رو اعمال میکنین و حتما هم کارتون باید به صورت خوابیده و روی سطح افقی در واقع گذاشته بشه و اعمال بشه. ولی در مورد وارنیش های اسپری تجربه شخصی من به این صورته که باید بوم به صورت عمودی گذاشته بشه، چون وقتی به صورت افقی میذارین و میخواین اسپری رو روی کارتون بزنین، گاهن پیش میاد که قطرات اسپری از این لبش چکه میکنه و میفته روی کار شما و یه لکه های بدی ایجاد میکنه که دیگه شما نمیتونین اون لکه ها رو درست بکنین و کارتون رو خراب میکنه. بر همین بهتره که کارتون رو عمودی بذارین، با فاصله 20 سانتی متری به صورت رفت و برگشت روی کارتون اسپری بکنین. دقت داشته باشین که وارنیش ها رو بهتره 2 لایه استفاده بکنین روی کارتون. لایه اول رو که زدین میذارین 2-3 ساعت کم کم ازش بگذره کامل خوش بشه، بعد لایه دوم رو روش اجرا میکنین. اینجوری دیگه حسابی جوندار و محکم و عالی میشه روی سطح نقاشیتون. و در آخر هم از وارنیش با کیفیت و خوب استفاده کنیم به نظر من، چون وارنیش های با کیفیت طول عمر تابلو شما رو بیشتر میکنن و طولانی مدت تر میتونن با کیفیت بالا محافظت بکنن از نقاشی شما. من خودم برند وینزور رو خیلی دوست دارم و اکثرا از وینزور استفاده میکنم. برندهای دیگر هم براتون مینویسم، ولی باز خودتون هم در بازار تحقیق کنین و برندهایی که بهتون معرفی میشه و فکر میکنین که بهتر هستن رو برای نقاشیاتون استفاده کنید. خب الان من میخوام از وارنیش براق برند ریمانو که ایرانی هم هست استفاده بکنم. روی یه کار کوچیکم میخوام الان وارنیشم رو بزنم. وقتی میخوام رو تابلوهای کوچیک کار کنم، من معمولا وارنیشم داخل یه ظرف یه بار مصرف میریزم، چون سطح کارم کوچیکه و بعد قلممو داخلش میزنم و روی سطح کار میکشم. ولی اکثرا موقعی که میخوام روی ابعاد بزرگتر کار بکنم، وارنیشم رو روی خود سطح بومم میریزم و با قلمو و با حرکت‌های سریع روی سطح کارم اعمال میکنم. قلمومم که یه قلموی نوع نرم و تمیز هستش. به صورت رفت و برگشت رو کل کارم میکشم. چند وقت یه بارم اینجوری بومتون رو چپ و راست کنین که ببینین کجاها احیانا نخورده یا خالی مونده.
برقش رو میبینی به این صورت شد. حالا من میذارم یه 2-3 ساعت این بمونه خشک بشه، بعد دوباره لایه دوم رو میزنم و اینجاست که دیگه مرحله وارنیش شما کامل شده. خب اینم تمام تجربیات من در مورد مبحث وارنیش که حالا اطلاعات من بود و باهاتون به اشتراک گذاشتم. اگه شما هم مطلب جدیدتری و بیشتری میدونین لطفاً داخل کامنت ها برای من بنویسین که دوستان دیگه هم استفاده بکنن. اگر که ویدیو رو دوست داشتین خیلی ممنون میشم که حتما لایکش کنید، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.